بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی مولانا و سیدنا و نبینا محمد و آله اجمعین. عرض سلام و خیر مقدم دارم خدمت اساتید گرامی و تشکر از حضورشون و عرض معذرت از تأخیر. کارگاه هم‌افزایی تجربیات را در جلسات گذشته در 3 قسم تقسیم بندی کردیم که مباحث پیشامتنی و مباحث متنی و الان هم قسم 3 هستیم، مباحث استنادنگاری. مباحث استنادنگاری خود به چندین بخش تقسیم میشه: پاورقی نویسی و منبع نگاری و بحث درباره پیشینه و بررسی منابع. اما در پاورقی نگاری اولین نکته اینه که ما در دانشنامه اهل بیت مثل برخی از دانشنامه‌های قمی و برخلاف دانشنامه‌های تهرانی از الگوی پاورقی استفاده می‌کنیم. از الگوی دروم متنی استفاده نمی کنیم. اگر دایره المعارف های تهران مثل دایره المعارف بزرگ یا دانشنامه را ببینید، از ارجاع دروم متنی استفاده می کنند که قمی ها این را نمی پسندند، مأنوس نیست و ذهن خواننده را درگیر میکنه، خراب میکنه، او را مشتاق به ادامه مطلب نمی کنه. به خاطر همین مطلب را ما در متن می نویسیم و پاورقی را در پایین. نکته دوم که باز هم برخلاف روال معمول هست، این که ما از الگوی نام کتاب استفاده می کنیم، نه از الگوی نام نویسنده. مثلا می نویسیم تاریخ طبری، نمی نویسیم طبری فلان. و مشخصات کتاب شناختی در پاورقی ها آورده نمیشه، فقط نام کتاب، جلد و صفحه. مثل تاریخ یعقوبی جلد 2 صفحه 200. حالا چاپ کجاست، محققش کیه، اینها را ما دیگه نمی نویسیم. نکته دیگر این که پاورقی های توضیحی را حتی الامکان نمیاریم. پاورقی های توضیحی 2 راه بیشتر ندارن: یا اینکه حذف میشن و یا اگر خیلی مهمند به گونه‌ای به متن منتقل میشن. حالا اگر دیگه شما خیلی مضطر شدید و دیدید حتما باید یه پاورقی توضیحی داشته باشید که این کیه و کجا بوده، اون دیگه استثناست، خلاف اصله. و این پاورقی های توضیحی چیزیه که ما در این نوشته های شما زیاد میبینیم. این را حتی الامکان حذف کنید، چون نویسنده خواننده میخواد متن بخونه، هی سرگرم به پاورقی ها بشه، این نظام متن از دستش در میره. یه زمانی بود که تکثیر منبع نشانه سواد نویسنده بود و افتخار بود و به او مینازیدن. اما الان دیگه تکثیر منبع افتخار نیست و بلکه ضد افتخاره، چون میگن که این کاراشو با نرم افزار انجام داده. نرم افزار هم زدی 100 تا 200 تا منبع آورده و ایشون هم غیر هوشمند یه 2 3 تا یا 10 تاشو مثلا انتخاب کرد. بنابراین ما از تکثیر منبع خودداری میکنیم و حتی الامکان بیش از 3 منبع استفاده نمی کنیم. 3 منبع هم که میگم در مواقع اضطرار، اگر نه در همون مواقع عادی، یه منبع، اونم کهن‌ترین و معتبرترین منبع. مگر اینکه یه قصد عارض داشته باشند. بله اون بعدیه. بله. داشتن منطق برای تکثیر منبع. حالا اگر شما خواستید که مثلا 5 تا منبع داشته باشید، 10 تا منبع داشته باشید، یه منطقی باید باشه. مثلا این مطلب توی منابع ارضی زیاد اومده. منابع ارضی منابعی هستند که تقریباً با هم معاصرند و از هم اتخاذ نکردن.
مثلا مثل انساب الاشراف، تاریخ یعقوبی، تاریخ طبری، این سه تا از همدیگر اقتباس نکردن. یا مطلب خیلی مهمه، یا اینکه مطلب گرایشیه، یعنی دعوای بین شیعه و اهل سنت و فرقه های مختلفه و شما منابع را در گرایش ها متنوع میکنید، یه منبع شیعی، یه منبع اهل سنت، یه منبع مثلا زیدی و همینطور منابع دیگر. اینجا اشکال نداره، یعنی میخوای نشون بدی که این مطلب توی منابع مختلف اومده. هر سبکی که در پاورقی استفاده کردیم در منابع پایان مقاله هم استفاده میکنیم. اگر اونجا از الگوی نویسنده استفاده کردیم در منابع پایانی هم از الگوی نویسنده، اگر اونجا از الگوی نامه کتاب، اینجا هم از الگوی نامه کتاب، که ما از چه الگوی استفاده میکنیم؟ نامه کتاب. یه وقتی مدعای نویسنده اینه که این مطلب خیلی مطلب پررنگی هست در منابع، فکر کنم اونجا در حقیقت یک چیزی باید باشه که پاورقی ها مطابق با ادعای نویسنده و ادعای متن باشه. یعنی وقتی مثلا میگه این مطلب خیلی زیاده یا از قرون اول تا قرون در بله احسن. یه چند تا آدرس از قرون مختلف بده. بله نکته خوب. عدم استفاده از چاپ های مختلف یک منبع. اگر منبع دو تا چاپ داره شما از یک چاپش بیشتر استفاده نکنید و معمولا این چاپیه که در نرم افزارها هست. اگر مجبور شدید بعد یکسان سازی کنید. اگر باز به دلیلی مجبور شدید اون جاهایی که چاپ اصلی را استفاده میکنید نیازی به توضیح ندارید، اما اگر از یه چاپ دیگه استفاده کردید، چاپ دوم، در پاورقی توضیح بدید که این از فلان چاپه. مثلا ممکنه ارشاد دو تا چاپ داشته باشه، یه مطلبی تو یکیش باشه تو یکیش نباشه، شما ملاکتون همون اولیه، اما گاهی از دومی هم استفاده میکنید. اگر استفاده کردید توضیح بدید. میکروفون روشن. ترجیح هم چاپ محقق بهتره، چاپی که تحقیق شده. مثلا همین ارشاده که عرض کردم یه چاپی داریم مال قبل از انقلاب تحقیق نشده، اون چاپایی که تحقیق شده شما استفاده کن. اگر چند تا چاپ محققه ببینید کدوم معتبرتره، تحقیق کدوم بروزتره. بله یکی از مواردی فکر میکنم نیاز به دو تا چاپ هستش اینه که مطلبی در یه چاپی اومده در یه چاپی نیومده. بله. مورد مناقشه هم هستش. بله به هر دلیلی اگه مطلع شده باشه. بله همینه، درست. من هم به همین سمت رفتم. بله. وقت دو تا چاپش باید توی منابع بله دو تا چاپش هم تو آخر منابع میاد، چون مجبور بودیم. چون مشخصات کتاب شناختی را ما در پاورقی نمی نویسیم و خواننده انتظار مشخصات کتاب شناختی داره. خواننده از کجا بفهمیم مثلا یه جایی که ما خالی آدرس دادیم مال کدوم چاپ؟ خالی اصل از اونیه که اوله، یعنی میگیم یعنی اون که اول. بله. باشه این جزئیات این مطلب رو منتشر می‌کردیم. جزئیات در اختیار آقای بارانی هست، ما می‌خواستیم همش رو منتشر بکنیم، صفحاتش زیاد بود، میگذاریم توی سایت انشاءالله. حالا به هر شکلی مجازی هم شده منتشر کنید. بله مجازی هم قبول داری؟ بله خب. مدیر فکر میکنم به عنوان در واقع ترتیب العمل هم ابلاغ میشد بد نبود. بعضی کتابایی که چاپ‌های مختلف داره و ممکنه که مثلا توی یک جلد دانشنامه‌ای که به خود مقالات غیر معصومی که تعداد مقالات زیاد میشه بعضی کتابایی که چاپ‌های متعدد داره یک چاپ معیاری انتخاب بشه یا حداقل توصیه بشه که از اون چاپ استفاده بشه. بله. مثلا تاریخ طبری که چاپ‌های متعدد داره بهترین چاپش که تحقیق محمد ابوالفضل ابراهیمه مثلا اشاره بشه. بله. یا یه نکته‌ای که حالا شاید خیلی دوستان البته این فرمایش شما خوبه، ولی حالا ما اجبار نمی‌کنیم به خاطر اینکه دوستان معمولا کتاب نمی‌بینند. نرم افزار بالاخره میشه توصیه کرد که نرم افزار نور دیره این چاپو داره، نرم افزار مکتبات اهل بیت نه. بله تو نرم افزارها. بله. یه نکته دیگه من کم کسی دیدم کتاب بخونه. بله. یه نکته دیگه حتی شاید دوستان اطلاع نداشته باشن به عنوان حالا
یادآوری عرض میکنم، کتاب طبقات ابن سعد هستش که تمام چاپ‌های موجود در بازار ناقص هستن، حتی اون چاپی که جداگونه از طبقات الخامسه اومده. فقط یک چاپ مصر هستش که کاملترین چاپه و تویش نرم افزاری هم نیست. توی قم هم فقط کتابخانه تخصصی حدیث داره، اما پی دی افش رو آقای دکتر احمدی، علی احمدی دارند و ایشون نیومدن. آقای احمدی تبتی، علی احمدی ابن عقده. بله ابن عقده، که اگه دوستان بخوان میتونن پی دی افش رو حالا ما تهیه کردیم بهشون بدید. استفاده میکنم. ببخشید یه پیشنهادی همونجوری گفتن یادم اومد، اگه دانشنامه بتونه یک بانکی رو تهیه بکنه از کتاب‌هایی که به صورت پی دی اف الان عرضه شده به بازار و اینها تو نرم افزارها هم نیست، فکر میکنم هست، یعنی یک در حقیقت بتونن از این مکتبة الوقفیه و جای دیگه خیلی این کتاب‌ها رو به صورت حجم گسترده دارن، یه بتونن یک بانک پی دی افی تهیه بکنن از کتاب‌ها، فکر میکنم به درد بخوره و این یک سرمایه‌ای بشه برای دانشنامه وابسته به پژوهشگاه و وابسته به دفتر و اینها یک شخصیت حقوقی دارند. اگر اینها شایبه دزدی درش باشه برای دانشنامه مشکل زاست. نه اونایی که منتشر شده، یعنی اونایی که الان توی در حقیقت باشه منتشرم شده باشه میان دعوای حقوقی میکنن، یعنی همه استفاده کردن ولی دفتر چون یه جای بزرگیه دعوای حقوقی اقامه میکنه. باید دقت کنید. خب اما بریم سر بحث منبع نگاری. ببین یه نکته مهمی از معمولا من توی کلاس‌های روش تحقیق در بحث نرم افزارها این را عرض میکنم که اصول استفاده از نرم افزارها چیه. یکی از مهمترین نکات اینه که یک کسی وارد تحقیق نشه و همون اول فقط بره سراغ نرم افزار بدون اینکه کتابا را بشناسه، بدون اینکه گرایش کتابا را بدونه، ارزش کتابا را بدونه. لابد نویسنده یا باید مطالعات بیرونی روی کتاب ها، روی به اصطلاح متن ها، مقالات داشته باشه که ارزش کتاب ها را بدونه و بدونه که از چه کتابی کجا استفاده کنه. این نیاز به دوره داره. ما توقع داریم که نویسنده آشنایی اندک داشته باشه با منابع، یعنی نویسنده را بدونه جایگاه نویسنده، جایگاه علمی نویسنده، جایگاه پژوهشی نویسنده. اصلا این نویسنده توی محافل علمی مطرح هست نیست، حسین ابن عبدالوهاب کجا مطرحه، مثلا کی میشناسدش، این کتاب از چگونه، مثلا شما دارید بحث جغرافیایی میکنید به کتاب تفسیر آدرس میدید، اینا زیاد هستن، گرایشش و اعتبار کتاب. نکته بعدی بهره گیری از کهن‌ترین منابع در صورت اعتبار. یه مطلبی هم توی سیره ابن هشام اومده، هم توی تاریخ طبری، هر دو هم نسبتا معتبرن. شما به کجا ارجاع میدی؟ ابن هشام. یا مثلا هم توی تاریخ طبری اومده، هم توی الکامل. کجا آدرس میدیم؟ به تاریخ طبری. نکته دیگر که میگم حالا اینا بعضی‌هاش در شأن شما ها نیست ولی توی منابع توی نوشته ها من دیدم، بهره گیری از منابع مرتبط. وقتی داری شما بحث تاریخی میکنی، بحث سیره‌ای میکنی یا بحث جغرافیایی میکنی، منابع معتبر خودش رو آدرس بدید. مثلا داره یه مطلبی درباره پیامبر میگه، آدرس داده به صبح الاعشای قلقشندی. خب بله نرم افزار زده اونجا هم هست. یا به عقد الفرید آدرس میده، بعد میگیم که چرا به عقد الفرید آدرس میدی؟ میگه کهنه دیگه، قرن چهارمه. خب بابا قبل از قرن چهارم قرنهای دیگه هم این مطلب رو دارن، علاوه بر اینکه عقد الفرید مشکلات خودش رو داره. یا مثلا آدرس میده به تنویر الحوالک که من تا توفیق رؤیتش رو نداشتم، فکر میکنم علوم قرآنی باشه، ولی جالبه که خیلی آدرس میدن، مثل که اسمش پرستیژ داره، تنویر الحوالک، و میتونن برن بگن آقا ما حتی به تنویر الحوالک هم آدرس دادیم. بله بله چی؟ بله بحر الانصاب که آقای برادران تازه باش آشنا شدن کتابه. بله شما برای مطالبه معموله ممکنه برخی از مواقع یعنی شما مطلبی رو فقط در یک منبع می‌بینید
بله. میفرمایید مثلا همین قلقشندی، یعنی این مطلب گزارشی است که این به هر دلیلی تو کتاب خودش آورده و منابع تاریخی مرتبط نیاوردن یا منابع بعدی اینو با چیکارش کرده؟ مشکل نداره. این دیگه شما متقدم فرمایید اون تکراری ها رو از منابع غیر مرتبط بله. نیاورد. یا فراوان من دیدم که مطالب تاریخی رو آدرس میدن به المیزان. المیزان کتاب خوبیه ولی برای مطالب تاریخی نه. خب اگر میخواید از قرآن کریم استفاده بکنید، حتما اگر خودتون مجتهد در ترجمه نیستید از یه ترجمه مبدأ استفاده کنید، ترجمه آیت الله مکارم، آی فولادوند، آی حداد عادل یا ترجمه های دیگر. و وقتی منابعتون رو می‌نویسید قرآن کریم بنویسید ترجمه فلان. وقتی توی موضوعی قلم میزنید و توی اون موضوع خاص، مسئله خاص، افرادی شناخته شدند، حالا شما یه نظر موافق اون دارید یا یه نظر مخالف اون دارید، حتما به اون منبع توجه کنید. ببینید دوستان ما در مداخل معصومین همشون در وفیات و ولادت ها حرفای مختلفی میخواستن بزنن. خب ما یک کتابی داریم به نام بازپژوهی تاریخ ولادت ها و وفیات معصومان. خب این را مراجعه کنید، بنده خدا زحمت کشیده، کار کرده، شما هم یه توجهی بهش بدید که در جلسه گذشته هم گفتم ما بازنمون کرده باشیم تحقیقات جدید. یا مثلا درباره عبدالله ابن سبا وقتی بحث میکنید به کتاب آقای علامه عسکری هم مطلب را قبلا گفتم، استفاده و توجه به منابع واسطه تحلیلی. اینطور نباشه که مدخل شما فقط منابع اصلی کهن داشته باشه، به بهانه‌های مختلف، بدایت المعارف‌ها، دانشنامه‌ها، مقالات علمی پژوهشی و کتاب‌ها آدرس بدید. من یه نکته اینجا خدمتتون عرض بکنم، الان مد شده و علمی شده و مهم هست که شما به مقاله آدرس بدید و هم باعث هات شدن به اصطلاح اون مقاله ها میشید و هم اعتبار کار شما بالاتر میره. چرا؟ چون میگن که این به مقاله آدرس داده حتما جدیدترین مطالب را دیده، چون جدیدترین مطالب زودتر به مقاله ها منتقل میشه تا به کتاب ها. برخلاف گذشته خیال نکنید که اگر به مقالات آدرس دادید ارزش تحقیق شما کاسته میشه. ارجاع برای استفاده بیشتر به آن منابع. ببینید گاهی وقتا شما یه مطلبی را میفرمایید، درباره این مطلب چند تا مقاله و کتاب نوشته شده، شما هم الان نیازی به مطالب اونها ندارید، ولی به نویسنده، به خواننده اینا را معرفی میکنید به عنوان اطلاع بیشتر، ریکه یا نیکه برای اطلاع بیشتر به این کتاب ها. مثلا آقای برفضل دکتر احمدی میخواد حسین نمر روح را بنویسه، به مناسبت وارد نوبختیان میشه، کاری هم به نوبختیان نداره، اما همونجا که نوشت نوبختیان مینویسه برای اطلاع بیشتر مراجعه شود به کتاب نوبختیان مثلا آقای دکتر حسینی زاده. و این را من در تحقیقات هم میگم، در پایان نامه ها هم میگم، در رساله هم میگم که با بهانه و بی بهانه برای اینکه خودی نشون بدید و خواننده را با منابع بیشتر آشنا کنید، ارجاع بدید به تحقیقات جدید. توجه به قبح استناددهی با واسطه به منابع در دسترس. بازم اینم چند بار تکرار شده در منابع، در مقالات شما. بله می نویسید بهار به نقل از کشف الغمه. خب کشف الغمه که دیگه در دسترسه، درسته شما فرصت نکردید و میخواستید خیلی امانت را رعایت کنید، ولی حالا اینجا یه علامت بگذارید، کشف الغمه را آدرس بدید، بعد برید کشف الغمه را ببینید. بهار به نقل از کشف الغمه زشته. حالا ممکنه یکی ندونه کشف الغمه چیه و یا ندونه که کشف الغمه چاپ هم شده، فکر کرده اسمش که کشف الغمه یه چیز عجیب غریبیه، چاپ نشده. اینا توجه کنید. بله. اونجایی که برای استفاده بیشتر آدرس میدید تو فرست منابع هم باید بیاد. بله میاد. نمیخواد هیچ بخشی به عنوان منابع نه
هر چیزی شما تو پاورقی ها آوردی تو فهرست منابع میاد به هر دلیلی. خب باز این نکته واضحیه که بحارالانوار منبع مستقلی نیست. بعضیا دیدم که منبعشون فقط بحارالانواره. حالا یه وقت شما به بحار آدرس میدی به خاطر بیاناش، ولی یه وقت به خاطر نقلاش از امالی نقل کرده، از کشف الغمه نقل کرده، از تفسیر مثلا قمی نقل کرده. بحار منبع مستقلی نیست. من خیلی تو ذوقم میخوره وقتی میبینم فقط منبع بحاره. وقتی مثلا یه موضوع منبع اصلی تبری بود اما تبری اون جریان نقل نکرد، گفته بود تو تبری هست ولی بهار اومد اون جریان نقل کرده. الان ما چیکار کنیم؟ آقا یعنی بهار جریان توضیح داده؟ بله که بهار حدیث رو کلا توضیح داده. خب توضیح ها مال خود بهاره دیگه، شما به بهار آدرس میدی. ولی تبری حدیث رو نیاورده. نه شما مطلبی که تو تبری نیست و تو بهار هست به خود بهار آدرس میدید. خب وقتی شما به دانشنامه ها و دایره المعارف ها آدرس میدید توجه داشته باشید که مثلا ننویسید دایره المعارف بزرگ زیر نظره آقای موسوی بجنوردی و نه عنوان مدخل و نه نویسنده را نمی نویسید. نه، عنوان مدخل و نویسنده در ارجاع دهی به دایره المعارف ها و دانشنامه ها لازمه. همینطور در مجموعه مقالات مثلا دانشنامه امام علی، خب مجموعه مقالاته، بگید کدوم مقاله با کدوم نویسنده. بله بستگی داره. بله صفحه میخواد. چرا؟ شما مثلا به مدخل جعفر ابن محمد آقای پاکچی آدرس دادی، جعفر ابن صادق، بله؟ خب نمی نویسی نویسنده آقای بجنودی، می نویسی مدخل فلان آقای پاکچی صفحه چند. این مطلبی که آدرس دادی صفحه داره دیگه، جلد چند صفحه چند. بله. خب اما این مطلبی که آقای دکتر صادقی خیلی روش اصرار داشتن و میخواستن تو همون جلسه ما بگیم اینجا آوردیم. ببینید تو تسلط پیشین بر منابع، اگر کسی تو گفتمان و فضا و ادبیات تاریخ اهل بیت باشه یا علم خاص دیگری، میدونه که بعضی از این منابعی که برخی‌ها استفاده میکنن بی خوده، ارزش آدرسدهی انفرادی نداره، به خصوص در بزنگاه ها. حالا من بعضی از این منابع را گفتم، مثلا ناسخ التواریخ. اگر شما درباره اهل بیت به ناسخ التواریخ آدرس بدید، ما میفهمیم که شما درس نخوندی، کلاس نرفتی، با گفتمان آشنا نیستی. یا البته ناسخ التواریخ در قسمت‌های معاصر گاهی میشه بهش ارجاع داد، اون قسمت‌های پیشین را میگن، چون میگن ناسخ التواریخ در اون قسمت‌ها منسوخ التواریخه، به درد نمیخوره، هر رطب و یابسی را آورده. یا کتاب مشارق و انوار الیقین مال رجب برسی، یک کتاب غالیانه است، بعضی از مطالب هم توشه، مال قرن 8 9 و ارزش آدرسدهی انفرادی نداره. حالا من گاهی میبینم که یه کاری بدتری میشه، به عنوان تایید استفاده میکنن، مثلا می نویسن امالی صدوق مشارق انوار الیقین، یعنی هم به امالی صدوق آدرس میده هم به مشارق انوار الیقین. خب دیگه وقتی امالی صدوق شما داری دیگه نیازی به مشارق نداری. الامامه و سیاسه، الامامه و سیاسه مطالب منفردی داره. این کتاب منسوب به ابن قتیبه است و طبق تحقیق مال ابن قتیبه نیست، نویسندهش مجهوله. کتاب سله دلائل الامامه، دلائل الامامه منسوب به طبریه. باز من در میان نویسندگانمون فراوان میبینم که میگن طبری، منسوب به طبری، که مقاله خود بنده است. این مطالبی که بعد از این کتابا منسوب هستن و تقریبا یه قطعی شده که انتساب درست نیست، مثل همین الامامت و سیاست، الاختصاص شیخ مفید، اینها اینقدر تکرار شده انگار این اشتباه دیگه رو ما تکرار میکنیم. بله. خب ما تکرار نکنیم، اصلا نگیم منسوب به چی، مجهول المؤلف،
مجهول المؤلف مثلا الاختصاص مجهول نه، المؤلف. چون دیگه مشهور منصوب نه میکنن. خب یه جوری اینقدر گفتن دیگه ذهنش یه اختصاص مفید. میخوام بگم که یک گامی برداشته بشه بالاخره یه جایی که نه هنوز خیلی از دوستان نمیدونن که اینا منصوبه. خب اینجا جایی که باید بدونن، یعنی که گامی میشه برای فتح باب میشه برای جان. اینه که اینا بدونن. ولی حالا یه مقدار شما کوتاه بیاید که فعلا اون کارا نکنین تا بعد ان شاء الله. سوال حرفشون در واقع در واسه بی ربط نیست حرف آقای دکتر قلیز. نه هیچ حرف ایشون بی ربط نیست. نه چون که الان در واقع این متن ما یک متن مرجع ان شاء الله قراره بشه و از همین الان ما اگرم باب نشده ما رسما بابش کنیم دیگه. مثلا آقا دلایل الامامه نمیدونم یک کتاب دیگه مشاره کمم نیستن، کمم نداریم. مثلا اختصاصا بنویسیم مجهول المؤلف. یه فکری بکنیم توی جامعه علمی، حالا جامعه علمی چندانم بی سواد نیستن. جامعه علمی اینا رو بله همون توی یه چیز بنویسن منصوب. حالا به خاطر اینکه شما دو تا بزرگواران به اصطلاح روتون زمین نگذاریم یه علامت تعجب هم بگذاریم و بعد تو ورژن‌های بعدی به اصطلاح میگیم علامت تعجب که چرا مثلا این را هنوز استفاده می‌کنیم. بله کتاب چاپ شده به نام طرف چاپ شده، ما توی کروشه میذاریم منصوب به خاطر اینکه چاپ شده روی جلد هم اسم این نویسنده هست. ما تو پرانتز هم حتی نمیتونیم کارو بکنیم، توی کروشه میذاریم منصوب. بله مدینه المعاجز مال آیه بهرانی، اینم منبع منفرد استفاده نشه، تاریخ نی فقط معجزات. هدایت الکبری خب مال آقای نصیریه که تازه کشف شده، یعنی مثلا چند قرن و 7-10 قرن اصلا مورد استناد نبود، مطالب عجیب غریب داره. فتوح ابن عصم که باز هم اون به عنوان منبع منفرد با توجه به انفراداتی که داره مورد توجه قرار نگیره. الخرائج و الجرائح مال قطب راوندی و اختصاص منسوب به مفید. نکته ای که اون هفته با آقای یعنی جلسه گذشته با آقای دکتر صادقی بحث داشتیم، شاید ایشون می‌خواست بگه که اصلاً از اینها استفاده نکنیم. نه، از اینها به عنوان منبع منفرد در بزنگاه‌ها استفاده نکنیم. اگر نه ما بعضی جاها مجبوریم از اینها استفاده بکنیم و به عنوان منبع کناری هم میتونیم استفاده بکنیم اسمشون رو بیاریم. یعنی اختصاص درسته که مال شیخ مفید نی ولی مال همون قرن پنجمه، یا دلایل الامامه مال همون قرن مثلا پنجمه، کتاب سلیم مثلا مال همون قرن اول دومه برخی از مطالبش، یا هدایت الکبری نشون میده که نصیریه در این باب چه نظری دارند. درباره جعفر کذاب هدایت الکبری بیشترین مطلب داره. حالا این مطالبی که درباره داره اعتبار نداره یا چرا؟ اینجا بزنگاه هست، ما منبعی هم غیر از هدایت الکبری ممکنه نداشته باشیم. شما یه تذکری بدید که خواننده بدونه که چرا از هدایت الکبری استفاده کنه. یادآور می شود که این مطالب فقط در هدایت الکبری است. بله همینطور که فرمودند برخی از مطالب خوبم هست ولی فقط تو این منابع. الفتوح نویسندش چندان شناخته شده نیست، سبک استنادات تاریخی نداره، داستان پردازیش زیاده و مطالب منفرد فراوان داره. به عنوان منبع منفرد تکیه روش نکنید، نه که استفاده نکنید، تکیه روش نکنید. بله یعنی اشعار به این که شما توجه داری، اما مطلب اول تسلط داری. خب هر دیدگاهی هر چقدر بزرگ باشه، هر چقدر کار شده باشه، این موجب تقدسش نمیشه، موجب نقد ناپذیر شدنش نمیشه. ما الان میتونیم القدیر را نقد کنیم اگر به مناسبت بهش برخورد کردیم، با اینکه کار خیلی ارزشمندیه، و حتی نظرات مرحوم علامه عسکری در ابن صبا را بحث بکنیم. به هر حال هر حرفی هم هر مقداری کار شده باشه، جناب آقای دکتر نعیم آبادی، این حرف آخر نیست. این قبول دارید؟ بله مطلب کم دارید البته. خب
یه کاری برخی از دوستان انجام میدن و بلکه در برخی از محافل شیعی زیاد دیده میشه. میگه آقا این مطلب مثلا حدیث اثنا عشر را اهل سنت هم قبول دارن، خیلی هم قبول دارن، ابن عمر فلان فلان فلان. میگیم کجاست؟ میگه کفایت الاثر. کفایت الاثر مال کیه؟ مال خزازه قمی. اگر میخواید از گرایش های دیگر نقل کنید، از کتابای خودشون نقل کنید. و خیلی از این موارد که شیعیان به نقل از سنیا نقل میکنن ممکنه یه مشکلاتی داشته باشه، تقدید شده باشه، اضافه شده باشه، اینها. شعار میده. بله ایشون میگه، من نمیگم. بله ولی خیلی مورد توجه هست. پس گذار اقوال اهل سنت رو از منابع شیعی نقل نکنه، از منابع خودشون نقل کنه و بالعکس اقوال شیعه رو از منابع اهل سنت نقل نکن. دقت در بکارگیری تعابیر درباره منابع. بعضی وقتا شما میخواید مثلا یه اظهار فضلی بکنید، یه توضیحی درباره این منبع بدید که تا حالا کسی اسم این منبع را نشنیده، این توضیحاتتون ممکنه درست نباشه، دقت بفرمایید. چون این رو دیدم مثلا می نویسه ینابیع الموده از منابع کهن و معتبر نزد تمامی اهل سنت. 3 تا مطلب داره که هر 3 تاش غلطه. یکی این که از منابع کهن مال همین قرن 12-13 است، مال قندوزی حنفی، و معتبر نه، چندان معتبر نه، اصلا اهل سنت بهش توجه نمی کنن، یه مقدار صوفی مسلکه، و نزد تمامی اهل سنت. توی خیلی از کتاب‌های به اصطلاح جای دیگر من این را دیدم. خب توجه به الگوی تنظیم منابع ذکر شده در شیوه نامه که شیوه نامه را انشالله خدمتتون میدیم یا در سایت میبینید. اگر در پاورقی یا در متن مجبور شدید از چند تا منبع استفاده کنید و کارتون هم موضوع اینی، منابع را به ترتیب بیارید. مثلا بگید که برفض طبری چنین گفته، بعد الکامل چنین گفته، بعد کی چنین گفته، قاطی پاتی نباشه. یا توی پاورقی هم رعایت ترتیب الفبایی نکنید، رعایت ترتیب تاریخی بکنید. حتی اگر ما منابع از گونه‌های مختلف داشتیم، منابع تفسیری داشتیم، منابع جغرافیایی داشتیم، منابع حدیثی هم داشتیم، باز اینجا نمیگیم منابع تفسیری شرف دارن و زودتر نقل میشن، نه، اونجا ترتیب باز رعایت میشه، ترتیب تاریخی. المیزان داریم، تاریخ طبری داریم و مثلا مقدمه ابن خلدون. کدوم اول میاد؟ طبری، بعد مقدمه، و متاسفانه المیزان میره آخر که معاصره. خب ترتیب تاریخ تو فهرست منابع که الفباییه؟ نه، توی در حقیقت چیز توی مال یک نویسنده مثلا صدوق. نه احسن. اگر یک نویسنده چند تا کتاب داشته باشه و توی منابع ما خاصی بیاریم، ترتیب الفبایی رعایت میکنیم. مثلا شیخ صدوق الاعمالی داره، من لا یحضر الفقیه داره، الخصال داره. کدوم اول میاریم؟ اعمالی، بعد خصال، بعد من لا یحضر، گرچه من لا یحضر معتبرترین کتابشه. خب اما بحث مهمی که ما داریم بحث پیشینه و بررسی منابع که تو اینجا تو اغلب نوشته ها ما مشکل داریم. در مداخل هدایت المعارفی معمولا پیشینه نمی نویسند مگر اینکه نویسنده خودش دغدغه‌ای داشته باشه و پیشینه بنویسه، و بررسی منابع هم معمولا نمی نویسند. ما هم اینجا الزام برای همه مداخل نکردیم و برای برخی از مداخل کلان که این سوال هست که فرق شما با دیگران چیه، ما اینجا یک پیشینه یا بررسی منابع داریم، یا اینکه میخوایم به اصطلاح بازتابی از پژوهش‌های انجام شده باشه. اینجا ما پیشینه و بررسی منابع داریم. پس
اولین مطلب اینه که لزومی برای همه مداخل نداره. مثلا شما یه مدخلی داری 2 صفحه است، تازه 4 صفحه هم پیشینه بنویسی، نه لازم نیست. برای مداخل بلند این یه نوع مداخل و مداخل متوقع، یعنی مداخلی که کاری شده احساس میشه که ما میخوایم کارای انجام شده را جمع آوری کنیم بیاریم اینجا توضیح میدیم که ما یه حرفای تازه‌ای هم در این باره داریم. اما کار خلاف معمولی که ما انجام میدیم مکان این پیشینه و بررسی منابع. پیشینه و بررسی منابع معمولا در اول مدخله، اما ما اینجا در پایان مدخل، اول پیشینه و بعد بررسی منابع. دیگه توجه دارید که بررسی منابع غیر از منابع ما، بررسی منابع یعنی مثل همون چیزی که در رساله های دکتری هست. پس در پایان مداخل میاد قبل از بررسی منابع پیشینه. حجمش رو ما دیگه نمیخوایم که زیادت فر بر اصل لازم بیاد. حجمش رو گفتیم پیشینه نهایتاً 1000 کلمه، یعنی حدود 3 صفحه و خورده ای. اینم نه در رابطه با یه مدخل مثلا 10 صفحه ای، یه مدخل بلند مثلا مثل امام رضا که شما نگاه میکنی 3 صفحه دیگه این را بچلون چکیده کن یه پیشینه، یه صفحه بعدش رو ببینی. بله امکان پذیره. صفحه بعدش رو ببینیم. بار نیاریدم. این فرمود پیشینه برای این بخش بررسی منابع که نمونه مثلا همین مدخل معلومی که خب خیلی بیشتر ازش که فقط پیشینه منظورتون چیه؟ یعنی کل وقت منابع در مورد اون امام تو همین پیشینه لحاظ بشه؟ بله حالا عرض میکنم. خب اما شکل، حالا آقای دکتر قلیچ دغدغه مدخل خودشون دارن که امام حسینه، بله، که کلی پیشینه داره. خب شکل، ما 2 نوع مدخل داریم، یه مداخلی پر پیشینه است، یه مداخلی کم پیشینه است. امام حسین پر پیشینه است دیگه. مثل آقای اسفندیاری که یک کتاب نوشته 100 تا کتاب بررسی کرده، شما نمیخواد این 100 تا کتاب را بررسی کنی، به صورت گونه شناسانه بررسی میکنی. بله؟ و حجمش هم 3 صفحه 4 صفحه میتونی چیز کنی، مگر اینکه حالا دیگه شما لازم ببینید بیشتر، یعنی اگر بیشتره یه هماهنگی بکنی، یه هماهنگی میخواید حالا برف از 10 صفحه انجام بدید، یه هماهنگی بشه که ببینیم حالا این مطالب چیه. گونه شناسی ها مثال هم میخواد؟ بله گونه شناسانه مثال میخواد. مثلا برخیا با روی کرده تاریخی نوشتن، برخیا با روی کرده حدیثی نوشتن، برخیا ثواب انگارانن. بله مثلا تو تاریخی ها به عنوان مثال کلم. و این جامعیت چقدر باید باشه با توجه به حج؟ باید به اصطلاح یعنی باید به گونه‌ای باشه که اشعار بده به این موضوع که طرف تمام پیشینه رو خونده، نه که خونده، اطلاع داره. اگه بخواد اطلاع داشته باشه باید حداقل 90% اسامی رو ولو به صورت فقط اسم بگید. نه شلوغش نکنید. یعنی شلوغش نکنید منظورم اینه که مقاله رو شلوغ نکنید، نه اینجا شلوغ نکنید. بله مقاله رو شلوغ نکنید. همینطور هی اسم بخواید بگید طرف گیج میشه. بله اینا تو فهرست ها هست. شما میگی مثلا منابع تاریخی مانند فلان. و اگر هم خواستید تعدد مثال داشته باشید با منطق تعدد مثال دارید. یکی از قرون اولی، یکی از قرون میانی، یکی از شیعه، یکی از اهل سنت و جاش هم مشخص میکنه که توی چه قسمتی. حالا تاریخی خودش تازه ریز میشه، سال شمار. برای هر کدوم از اینها مثال میزنه. البته این ببخشید پیشینه هست من دارم میگم. پیشینه چون منابع خام نمیگیم پیشینه، یعنی کارهای تحلیلی که انجام شده با روی کردهای مختلف. مثلا یه روی کرد برفرض روی کرده تاریخی کلامیه، مثلا مثل آقای صالحی. یه روی کرد کلامیه، یه روی کرد تاریخیه، یه روی کرد مثلا رفت سراغ گفتمان ها و مباحث جدید بین رشته‌ایه. هنر نویسنده اینه که این گونه شناسانه را دقیق
تقسیم بندی رو نشون بده و نشون بده که مسلطه و به جایی رسیده که خودش میتونه تقسیم بندی ابداع بکنه. ببخشید این بیانی که فرمودید دو جور در واقع میشه روی در واقع گونه شناختن انجام داد. یکی روشه که نوع شکلی و ساماندهی و منبع هستش، نوع نگارش در واقع تاریخ بفر تو علم تاریخ تاریخ نگاری. اما یه نوع هست نگرشه، به قول شما چه دیدگاهایی داشته، دیدگاه مثلا تو تاریخ نگاری اموی یا تاریخ نگاری شیعی خاص، مثلا دیدگاه خاص، در واقع شکلی میخوام بگیم یا رویکردی میخوام بگیم. همه چیزه ببینید چون جدیده شما جامع به قول ایشون بنویس. حالا یه مطلبی رو من همینجا خدمتتون عرض بکنم. اگر تعارضی واقع شد بین جامعیت و حجم، شما جامعیت را ملاک بگیر. یعنی ما میخوایم احتیاطاً چیزی حذف نشه. بله. عرض سلام و ادب دارم خدمتتون. عرض خیر مقدم. استاد دو تا سوال در مورد پیشینه به عنوان مصداقی من میپرسم. مثلا فرض کنید در مدخل عبدالله ابن سبا که بنده قرار بنویسم، این مدخل یه جوریه که بیشتر مباحثی که تو مقاله میاد دیدگاه افراده. مثلا علامه عسکری اینجوری گفته به این دلیل مثلا درسته، به این دلیل غلطه. شیخ علی آل محسن اینجوری گفته، فلان مثلا وهابی سعودی، فلان مستشرق، مثلا شون انتونی جدیدترین کتابو نوشته اینو گفته. یعنی اینا تو خود مقاله بحث میشن. بله. فکر می‌کنم در این حالت دیگه پیشینه معنایی پیدا کنه، چون که عمده چیزی که می‌خواستیم بگیم، یعنی مقالاتی که دیدگاه اختلافی راجعشون زیاده، حالا فقط نه این مثال، عمده اون کارهای مهم تو خود مقاله مطرح میشه. اینو باید چی کارش کنیم؟ بله مثال خوبی زدید. ببینید عبدالله ابن سبا یه مسئله دیدگاه‌های جدید هست، یه منابع که اصلا این کی بوده، تو تبری چگونه مطرح شده، تو منابع فرقی چگونه مطرح شده، بعد اومده جدید مثلا چگونه مطرح شده. و ما اینجا باید تفکیک کنیم باز بین پیشینه تحقیق و دیدگاه ها. ببینید مثلا آقای دکتر طه حسین یه پاراگراف داره، یا کایتانی مطلب کمی داره اما یه بزنگاهیه، یه مطلبه بزنگاهی گفت. شما تو نقل دیدگاه ها این را میگید ولی تو پیشینه این را نمیارید. تو پیشینه مثلا اینطوری میگید علامه عسکری 3 جلد درباره اینطوری گفته. آقای مثلا دکتر حاجی زاده در کتاب مواجهه امامان با قالیان 10 صفحه یا 20 صفحه مثلا اینطوری فرموده. اصلا ممکنه توی دیدگاه ها شما مثلا به دیدگاه هایشون توجه نکنید ولی به هر حال یه منبع، یه پیشینه دیدگاه حدیثی را مثلا تقویت کرده. بله بله. ولی توی گزارش دیدگاه ها نه، با سبک دیگری شما گزارش میدید و سریع هم رد میشید. بینشون ام خصوص من وجهه. اما دیگه در گزارش دیدگاه نمیگید این 3 جلده از چه طریقی رسیده، چگونه رسیده، چه بازتابی داشته، چند تا کتاب علیهش نوشته شده، سلفی ها الان چی میگن، آخرین تحقیقات درباره ایشون چیه، شیعیان چی میگن، رجالیون چی میگن، محدثان چی میگن. بله. اصلا من سوال دومی که داشتم، یعنی مصداق دوم، وقتیه که خود مؤلف مقاله در یه زمینه چندین کار داره، اصلا از همین جهت بوده که شما مقاله رو بهش دادید. مثلا بله. فرض کنیم مدخل جابر جوفی که باز به بنده دادید، مثلا من خودم یه کتاب دارم، بعد 6 تا مقاله علمی پژوهشی دارم، یه مدخل دایره معرفی دارم، خلاصه نشمردم، فکر کنم 10 تا بشه. بله عشرتون کاملا. آره اونجا بخوام بگم که مثلا تو پیشینه بگم که حضرت ما جناب ما مثلا 10 تا اثر، اینا همش یه جوره یا متفاوته؟ نه همش یه جور نیست. چون میگفتن از کرامات شیخ ما اینه که 700,000 سوره قل هو الله حفظه. خیلی خوبه. نه استاد اینا تحریرهای مختلفه. مثلا
بله. مثلا اون مدخل دایره و معارفی که نوشتم قبل از این بود که متوجه بودم اما خواستم تصریح کنم. دقیقاً قبل از این بود که پایان نامه‌مو بنویسم اصلا. آقای پاکچی گفت اول بیاین مدخل بنویس بعد توسعهش بده. بله. میشه که پایان نامه. منظوری که اونجا چجوری بعد اینا رو بیاریم؟ مثلا بگیم که مؤلف این مقاله یا نگارنده مثلا در این زمینه 10 تا اثر داره. نه حالا لازم نیست که به اصطلاح بگید نگارنده، اسم کتاب را میارید. حالا میگن ممکن تو کم پیشینه باشه اثر مؤلف یا اثر فلان. اگر 2 نفر باشید این مقاله جابر را مینویسید، اثر خودتون را مینویسید، اشکالی نداره. و میتونید همون اول 1 یا 2 پاراگراف داشته باشید، یک گزارشی بدید که مؤلف در این زمینه این کارا را کرده. بله 10 تا تو پیشینه دیگه. عرض کردم که پیشینه مکانش آخره. بله. شما دانشنامه پیشینه دارید؟ دانشنامه نه، ولی تو بعضی مقالات هم نه آخر، همون ابتدا میگن مثلا که ما اینکه ابتدا نیاوردیم به خاطر مطلبی بود که در جلسه قبل گفتم که مقاله شروع مطبوع داشته باشه. اگر شما پیشینه بیارید شروعش نامطبوعه، یعنی همون اول ذهن خواننده درگیر اسامی میشه. نه دانشنامه جهان اسلام هم چیزی نداره. بله. ببخشید یه علت دیگه هم که ما پیشینه میاریم، چون این 4 سال که ما به اصطلاح دانشنامه رو انداختیم شاید 4000 بار بیشتر از اون سوال کردن که چه فایده ای داره این اماما که همه جا هستن، مثلا این مداخل هم که جاهای دیگه هم هستن. اوایل که میپرسیدن شما چه فرقی با دایره المعارف بزرگ دارید، کلی توضیح میدادیم که ما چه فرقی داریم با دانشنامه جهان اسلام، چه فرقی داریم با دانشنامه علوم عقلی، چه فرقی داریم. این لازمه، به خاطر همین لازمه و ضمن اینکه یک بازنمونی باشه از تحقیقات. بله. درباره حجم و نکته‌ای که فرمودید بین جامعیت و حجم و اینکه در واقع تعریفمون از جلدهای دانشنامه کاملا مشخصه. یعنی الان شما فرمودید حجم ما در واقع کاملا میتونن تخطی کنن از این مسئله به خاطر جامعیت. توی بخش غنی‌سازی و آماده سازی که میاد ممکنه کاملا ملاحظات دیگه‌ای باشه، لذاست که از این برداشت از این گفته استاد این گونه برداشت نشه که در واقع دوستان دستشون بازه و احساس کنن که این حتما باید توی این مدخل باشه، نباشه این جامعیت مدخل من در واقع باز چالش رو میشه. یعنی مراقب باشین تو بخش غنی‌سازی که میاد اینجا در واقع هر مدخلی به قناره کشیده میشه. بله دوباره ایشون شلیک کرد. ببینید نویسنده در مرحله نگارش اختیار داره، شما هم در مرحله غنی‌سازی اختیار دارید و ما در رابطه با نوع مطالب نه حجم ترجیحمون بر اینه که نویسنده احتیاطاً هر مطلبی را که صلاح تشخیص میده بدون توجه به حجم بیاره. حالا آقای دکتر میرزایی اصفهانی یه چیزی که میخواست بگه شما متوجه نشدید، میخواست بگه ما پولشا نمیدیم. بله حذف ممکنه بکنیم و دیگه پولشا ندیم. نگید من 200 صفحه نوشتم، این 200 صفحه شما ممکنه مثلا 100 صفحه بشه، 50 صفحه بشه، این گونه میخواد. بله همین درست بود. بله بله چون مبنای محاسبه اون اثر نه. ببخشید استاد، هدف شما از در حقیقت پیشینه مهمترین هدف اینه که بگید ما یه تفاوتی داریم با در حقیقت و ما مطالبی داریم و اونها اشکالاتی دارن که ما ناچار شدیم. به نظر شما با توجه به این موضوع تو مداخل بزرگ، بعد با توجه به این همه حجم و این همه سوال، این در این حجم 1000 کلمه‌ای با توجه به لزوم نقد می شود امکان پذیر یا نه؟ گفتیم که اگر نشد و شما احساس کردید به جامعه ضربه میزنه انجام بدید. بیش از 3 صفحه مثلا تا 10 صفحه انجام بدید. حالا بعد ما تشخیص میدیم که بله بله آره من میدونم که شما زیاد چیزی نمی-نویسی. بله انجام بدید. خب هدفم که دیگه چند بار تکرار کردیم نشان دادن تفاوت کار با آثار قبلی از جهت قوت، موضوع، عرصه و روش. نکته‌ای که درباره پیشینه‌ها باید توجه کنیم و من کم می‌بینم توجه بشه، باز من تکرار می‌کنم
یکی از کارهایی که ما در این دانشنامه میخوایم انجام بدیم اینه که قبح ارجاع به معاصران را بشکنیم. قبح ارجاع به افراد پایین تر را بشکنیم. آقا من استادم و شاگرده، نه بابا ارجاع بده. به هر حال این گفتمان را رایج کنیم. برخی از این مقالات در مجموع مقالاته. مثلا کسی مقاله امام هادی ها می نویسه، به مجموع مقالات امام هادی اصلا ارجاع نمیده، این نمیشه. یا ما مجموع مقالات امام کاظم داریم، امام جواد داریم و بله امام سجاد و امام حسن علیهم السلام، این مجموع مقالات را داریم. حالا اگر هم شما بر فرض اینها را قابل نمیدونی، یه جوری برسون که اینا چاپ شده و چنین مجموع مقالاتی هم هست که البته اگر به یه مقاله خاصش ارجاع دادید اسم اون مقاله و نویسنده را میارید. پس به همایش ها در موضوع خودتون و همچنین دایره المعارف ها و دانشنامه ها توجه کنید. اگر ما مدخلی داشتیم، یه دانشنامه یا دایره المعارف ها مدخلی داشت، شما هیچ استفاده ازش نکرده باشید، این نقص مدخل شماست. خب اونجا اون شکل را من پرپیشینه را گفتم که به صورت گونه شناسانه است. کم پیشینه، اگر کم پیشینه است ذکر مصادیق میکنی، میگه درباره ابن عقده مثلا تا حالا 5 تا کتاب نوشته شده یا 5 جا تحقیق شده، هر کدوم را محتواش را، روشش را و چکیدش را توضیح میدید در حد یک پاراگراف و تفاوت این کار با کار شما که در حقیقت یک گونه نقد میشه. اما مطلب آخر بررسی منابع. باز مثل مطلب قبلی لازم نی همه بررسی منابع داشته باشن. مکانشان پایان مقاله است بعد از پیشینه. حجمش هم نهایتاً 1000 کلمه است. ببینید آقای دکتر قلیچ و آقای برادران، ما اینجا دیگه رو 1000 بیشتر تاکید میکنیم، چون اینجا دیگه هنر شماست دیگه. اینجا نمیتونی شما بهانه بیاری که من میخوام بیش از 1000 کلمه بنویسم. درسته منابعتون زیاده، منابع امام رضا زیاده، اما شما باید به ترتیبی بحث کنید که دیگه از این 1000 تجاوز نکنه. این ترتیب چیه؟ این ترتیب الگوه. این الگویی که من اینجا آوردم. ببینید من کثیراً در پایان نامه ها دیدم، در رساله ها هم حتی دیدم، می نویسه بررسی منابع. تاریخ طبری. تاریخ طبری متعلق به طبریه. طبری در کجا تولد یافت، در کجا وفات کرد، سفراش چیه، کتاباش چیه، عرصه هاش چیه، استاداش کیان، شاگرداش کیان، مذاهب فقهیش چیه، کل طبری را توضیح داده. حالا خیال نکنید همیشه رفته دیده، نه، یه مقاله آماده تو ویکی‌پدیا یا جای دیگری بوده، این را کپی پیست کرده اینجا، حالا با همون منابع. این کلاً به درد نمیخوره. حالا اگرچه 5 صفحه باشه، 10 صفحه باشه، اینا رو ما معمولاً حذف میکنیم. بعد نگاه میکنیم میبینیم که بررسی منابع شده 100 صفحه. چرا؟ طبری اینجوری معرفی میکنه، مروج الزهوا اینجوری معرفی میکنه، یعقوبی را اینجوری معرفی میکنه، اختلاف در تشیع یا غیر تشیع مثلا یعقوبی، این دیگه ربطی به ما نداره. الگوی ما اینه. خب شما در هر مدخلی اولا یه تقسیم گونه شناسانه میکنید منابعتون رو. این مدخل من منابع درش به گونه های مختلفه. منابع حدیثی هست، منابع تراجمی هست، منابع چی هست، منابع چی هست. خب بعد میای سراغ گونه. وقتی که وارد گونه میشید، گونه را تعریف میکنید. منظورم از منابع تاریخی چیه؟ ببینید این نکته هم با خدمت دوستان عرض بکنم. دوستان می نویسن منابع تاریخی. منابع تاریخی در نگاه جدید خیلی گسترده و متنوع. منابع تاریخی اگر شما به کتاب تاریخ نگاری استاد دکتر عالمزاده و استاد دکتر سجادی نگاه بکنید، میبینید خودش طیف وسیع از منابع آورده. منابع تاریخی، طبقات نگاری ها تاریخی، رجال تاریخی، دودمانی ها تاریخی، سالشمارها تاریخی،
حتی بعضی وقتا جغرافی های تاریخی هم آوردن جزو تاریخی. حالا وقتی میگی تاریخی، منظور کدوم تاریخیه؟ خود تاریخی ها باید گونه گونه تقسیم بندی بکنید که در این تاریخی من از گونه های مختلف استفاده میکنم. پس هر گونه را همراه با مثال های متنوع توضیح میدید. منابع تاریخی این منابع هستن مانند تاریخ طبری، تاریخ الکامل، فلان فلان فلان. خب بعد محل ارتباط بحث خودتون رو با گونه میگید. پس ببینید اون چیزی که شما 10 صفحه توضیح میدادید درباره تاریخ طبری، ما 1 کلمه توضیح میدیم مانند تاریخ طبری. تموم شد دیگه. تاریخ طبری کی بود و کجا بود و چی طور شد دیگه ما توضیح نداریم. محل ارتباط بحث با گونه که الان شما مثلا درباره این مدخل کلامی یا این مدخل فقهی یا این مدخل تاریخی چه ارتباطی با این گونه داره بحثتون؟ مثلا امام حسن مجتبی علیه السلام با منابع تاریخی چه بحثی داره؟ میگید مثلا در منابع سال شمار وقتی حوادث سال مثلا 41 ما ذکر میکنن به امام حسن میپردازن، حالا این مشکل نداره. ولی اگر گفتیم مثلا امام جواد، این چه ارتباطی با منابع تاریخی داره؟ باید نشون بدید. مثلا بگید من در بسترشناسی در ضمن ذکر خلفا مجبورم از منابع تاریخی استفاده کنم. پس اینجا متوجه شدیم ارتباط ممکنه مستقیم باشه، ممکنه ارتباط غیر مستقیم باشه. ببخشید من یه سوال راجع به کلیت بررسی منابع دارم. بررسی منابع چقدر لزوم داره؟ ببین ما الان یک کار مدخل داریم می‌نویسیم، بعد یه مدخلی که در حقیقت اصلش اینه که بازنمونه در حقیقت تحقیقات انجام شده باشه، منتها با یک تعمق بیشتر، با یک رویکرد اهل بیتی بهتر. ما یک کتاب نمی‌نویسیم یا یک پایان نامه نمی‌نویسیم که بررسی منابع پیشینه. خب لازمه برای پاسخ به همون سوال اساسی که چرا شما دارید می‌نویسید. اما بررسی منابع آیا در حقیقت توی یه مدخل اون هم با این همه در حقیقت بخلی که ما باید توی کلمات داشته باشیم به نظرتون چقدر؟ یعنی این میشه جواب؟ بله احسن. ببینید من این را با مدخل خودتون جواب میدم. شما یه مدخل دارید به نام امام رضا. حالا بررسی منابع داشته باشیم یا نداشته. ببینید در منابع به اصطلاح معصومین برخی از دوستان تاریخی معتقدند که باید به منابع تاریخی مراجعه کنیم. حتی خدا رحمتش کنه ما یه استادی داشتیم، حالا تاریخی بود، به کنایه یا به تصریح میخواست بگه که امام رضا اهمیت چندانی نداره. حالا ما بزرگش کردیم. دلیل چی بود؟ میگفت که امام رضا در طبقات ابن سعد 2-3 خط بیشتر نیست. یعنی فقط منابع را برده بود روی منابع تاریخی، در حالی که اگر شما بررسی منابع داشته باشی میگی یه بخش از منابع ما منابع حدیثیه. کسی که امام رضا مینویسه نمیتونه از عیون اخبار رضا چشم بپوشه. بعد اونجا عیون را یکم توضیح میدید، جایگاهش در مطالعات امام رضا، اینجا مجبورید که یکم وارد توضیحش بشید. یا حتی آقای استاد پاکچی میفرمودند بعضی وقتا شما یه منابعی دارید که برای خواننده متوقع نیست که این مطلب تو این قسمت پیدا بشه. مثلا حتی ممکنه درباره امام رضا به مناسبت تشکیلات یا دیوانها یا انشا یا املا تو صبح العشا چیزی باشه که توی کتاب‌های دیگه نیست و طبیعتا شما با این تقسیم بندیتون یک افق گسترده‌ای را در مقابل خواننده قرار میدید. یه سوال دیگه تو بررسی منابع 2 تا در حقیقت کار معمولا تو غیر از مداخل من نمیدونم ولی تو کتاب ها انجام میدن. یک تفاوتش با در حقیقت منابع دیگه، مثلا میگید طبری مطلبی آورده که دیگران نیاوردن، یا یعقوبی با توجه به گرایش‌های شیعیش یه مطلبی داره که دیگران ندارن. و 2 نقد منابع. آیا این 2 تا کار هم توی مدخل انجام میشه نه؟ بله الان با توجه به وضع ما هیچ کدوم شما توقع و انتظار
نداریم. اینکه یه مطلبی در منابع گوناگون مختلف نقل شده باشه، اولا چندان مورد نیاز نیست و اگر احساس کردید مورد نیازه تو جای مطلب بگید. مثلا درباره ولایت عهدی، ماجرای ولایت عهدی چگونگی، اگر دیدید نیاز هست تو همون جاش بگید، تو بررسی منابع نگید. روشن. برای خودم خیلی هنوز جا نیفتاده، اگر خصوصا با توجه به مکان این بررسی منابع. بله. اگر در ابتدایی مدخل باشه، ما داریم به مخاطب میگیم، به قول شما همین مثالی که زدید، مثلا توی سبل الاعشا یه مطلبی در مورد امام رضا هست، اینو بعداً استفاده میکنیم، این ذهنش آژیر میزنه تا منتظر تا اون مطلب بیاد و بفهم. ولی وقتی که ما تمام مقاله رو نوشتیم، اون خواننده خودش میدونه که ما از سبل الاعشا چه مطلبی رو آوردیم، چیکار کردیم. این که دیگه آخر مقاله بیایم بگیم که بله این منابعی که، یعنی این بررسی منابع انگار گزارشی از کل مدخله. یعنی نه ببینید، خوانندگان ما دو قسم، یه خوانندگان متخصص داریم، یه خوانندگان عادی. برای خوانندگان عادی ممکنه بررسی منابع چند مهم نباشه، اصلا نگاه هم نکنه او چند تا اسم چیه، به چه درد میخوره، همون اینکه حالا امام حسین چیکار کرد، کجا رفت، چی شد، اینا رو میخواد. ما کاری به اونا نداریم و به خاطر اونها جاش رو اول قرار ندادیم. اگر جاش رو اول قرار دادیم، خواننده عادی فکر میکنه که باید بخونه دیگه، چون مطلبه و مهمه و اول اومده پولام داده اینا خریده باید بخونه. به خاطر این ما اینو اول نیورد. اما خوانندگان محقق میفهمند که بررسی منابع جاش اوله و اگر بخوان دید پیدا کنن و منطقی بخونن، میرن همون آخر رو اول میخونن. و چه خوانندگان عادی و چه خوانندگان محقق از روال مقاله شما نمیفهمند که شما چگونه و چطور از بعضی از منابع استفاده کردید و از بعضی از منابع استفاده نکردید. شما یه جا به سبل الاعشا آدرس دادید، متوجه نیست اصلا دادید ندادید، چون مطلب را میخونه. یه مطلبی پیش میاد، یعنی انتقادی ولی دوستانم که بهش تقریبا میخورد این بود که یک جورایی ما وقتی پیشینه رو میگیم توقع این هستش که از این پیشینه استفاده کنیم. یعنی پیشینه دیدیم، بالاخره مطالب اینو گفتیم، فقط یه مواد خاصی هستش که به قول شما در همون مثال سبل الاعشا به عنوان پیشینه نمیاد، چون کار مستقلی نیستش. یه نکته یه جایی مثلا ممکن استفاده بشه، اما عمده این منابعی که ما میخوایم توی بررسی منابع بیاریم در واقع تو پیشینه اشاره کردیم، چه مدخل حتی کوچیک باشه چه بزرگ باشه. از این جهت نمیدونم شاید اگه بشه یه جوری تلفیق کرد پیشینه رو با بررسی منابع، اون 1000 رو با 1000 جمع کنین 2000 میشه. اصلا من مجوز خاص دادم به شما برای هر چند هزار شما بنویس، 1000 بنویس. نه حالا میگم بعد با ایشون هم صحبت میکنیم که به هر حال زیاد کم نکنه. منتها نه، اصلا سنخ اینها با هم فرق میکنه. سنخ پیشین نه، این ضد هنره، اینا را قاطی نکنید. بعد دیگه به ما ایراد میگن. ببین الان خیلی ها منتظرن یه جلد از این بیاد بیرون نقدش کنن، بعد دیگه نقد یکم باید توی این ابتداییات نباشه. مثلا یکی بیاد بگه که حالا درسته شما منطقت بالاتره، فوق هنره، بگه آقا مثلا محققشون فرق بین پیشینه منابع و پیشینه و بررسی منابع را نفهمیده. مطالب چه کار کنیم؟ مثلا تاریخ تبری رو هم باید تو پیشینه نگیریم هم تو بررسی منابع. نه، تاریخ تبری تو پیشینه نمیاد، مواد خام کلا تو پیشینه نمیاد، تحقیقات جدیدی که تحلیل داره تو پیشینه میاد. و خوبه گفتیم وقتی نه امام حسین اینطوری نمی‌کردید. دیگه امام حسین الان شهید شد. روشن. شما اینو کجا مثلا قرار میدید؟ برای چی؟ تو این بحث روی کردها توی منابع بیشتر قرار میدیم چون تحقیقاتش کمه. روی کرده به اصطلاح اخباری جدید. بله. ببین منابع قرن نداره، منابع محتوا داره.
یعنی مثلا ممکنه برفرض الان یه موسوعه تاریخ امام حسین نوشته شده باشه 25 جلده، دیدید؟ هر جلدش هم این هوا. بله این منبعه یا پیشینه؟ حالا اگر بناشه یکی باشه منبعه، این منبعه و چیزی نداره، تحلیل نداره. و مثال میزنم برای منابع و پیشینه. منابع مثل نفت خامه، پیشینه دیگه مثل پتروشیمی و بنزین و این چیزها. تعریف منبع میگن نزدیکی زمانی داشته باشه به واقع. نه لزوما این نیست، لزوما این تعریف حضرت عالیه فکر میکنم. یعنی این در حقیقت ابداع موضوع و لفظ و واژه است که شما بفرمایید. و الا منابع که میگن منابع کهن، پیشینه یعنی پیشینه تحقیق، یعنی اخیراً تحقیقات که نوشته شده. منبع اون چیزی که به نزدیکی زمانی مثلا داشته باشه به واقع. مثلا نه این مال بحثای تاریخی مسئله محوره. توی بحثای مدخل و کلام مدخل و اینا نگه. نه منابع یعنی تحلیل نداره. جمع بهار چیه؟ بله مطالبی که تحلیل داره. و پیشینه یعنی تحلیل داره، فرضیه داره، مسیر داره، روش داره، به یک مطلبی میخواد برسه. حالا اگر هم برفرض این ابداع من بود و مطلب جدیدی بود، از باب همون بخاری خودمه. شما قبول بفرمایید و دانشنامه را هم مثلا اون مسند عطاردی میاد تو منابع. بله مسند عطاردی میاد تو پیشینه میخواید ببرید؟ به هر حال این یک محقق حالا ایشون متخصص مسند عطاردی تو پیشینه نمیره؟ نمیره. بعد تو منابع میره. یه محقق معاصری که با یک رویکردی در حقیقت جمع کرده. جمع‌آوری کرده. حالا من بگم مثلا این به اصطلاح نور السیره کجا میره؟ فرض کن نور السیره کتاب بشه کجا میره؟ منابع میره دیگه. واسه این گونه شناسی منابع در نظر اول سهله، مثلا تاریخی، حدیثی، رجالی فلان. در صورتی که در مقام عمل همونطور که اشاره کردید به کتاب آیان عالمزاده و سجادی، این در واقع است مثلا همین کتاب تاریخ طبری میگن این منبع تاریخیه، در صورتی که این یک کتاب رواییه. نه سبکش نقلیه. باشه خب عیون اخبار رضا، خب چرا ما میگیم یک کتاب حدیثی؟ عیون اخبار رضا من هرچی نگاه میکنم این چه تفاوتی با طبری داره. اون در واقع داره با سلسله اسانید گزارش میده از یه زمانی، اینم داره همین کارو میکنه. بعد تازه ولی اون انتهاش خیلیش میرسه به معصوم. حالا عکسش هم هست، یعنی عیون اخبار رضا مطالبی داره که اساسا به معصوم نمیرسه. مثلا میگه ذکر و سفر فضل ابن سهل الی مثلا نیسابور مثلا، بعد شیخ میاد یه گزارش میده 5 صفحه، اصلا هیچ استناد به هیچ کس هم نمیکنه، دقیقاً شبیه شیوه تاریخ نگاری. بعد وقتی ما میایم به عیون اخبار رضا آدرس میدیم تو دانشگاه، اونایی که دیگه به قول خودتون مثلا هم استاد تاریخ خودتون هنوزم هستن، زنده هاش هم هستن، این که کتاب رواییه. بعد اگه همون مطلب رو به طبری ارجاع بدیم میگی که این الان مثلا تاریخی شد. شکل طبری اینا به نظر من خیلی تفکیک روشنی ندارن، یعنی یه چیزاییه که بین خودمون مثلا لحاظ کردیم. بعد توضیح حالا من همینجا یه توضیح بدم. اون هم کتاب تاریخ نگاری یه تفکیک داره بر اساس محتوا، که محتوا میشه تاریخ نگاری حدیثی فلان بیسار. یه تفکیک داره بر اساس شکل، روایی، تحلیلی فلان. بله درست. مثلا منکر اون نیستم، روی سطح اولش بحث داشتم. بعد نوع استفاده ما از منبع مهمه. ما اون کلاس روش شناسی تاریخی با دکتر پاکچی داشتیم و چاپ هم شده. اونجا میگن که منابع تاریخی دو جوره، یه منبع تاریخی مستقیم داریم، اصلا طرف به قصد تاریخی رو نوشته. بله. یه منبع تاریخی غیر مستقیم داریم، مثلا میگفت کتاب‌های دعای ابن طاووس منبع عصر مغوله. ایشون مثلا قبل از اینکه دعا رو ذکر کنه میگه ما الان بیچاره ایم، ما الان فلانیم، نمیدونم فشار رومونه، تقیه میکنیم، چی میکنیم.
و میگه اتفاقا این دومیه با ارزش‌تر هم هست، چون احتمال کذبم توش کمتر میره. الان وقتی ما میگیم گونه شناسی منابع، مثلا همین رجال نجاشی، خب رجال نجاشی اگر شما استفاده ثقه و ضعیف و فلان ازش میکنی میشه منبع رجالی، اما اگر استفاده ازش میکنی در مثلا فرض کنید همین موضوع که رساله بنده بود بحث تاریخ اجتماعی، اون دیگه منبع رجالی نیست. یعنی این که ما میگیم منابع رجالی، اصلش که بنده خدا فهرست نوشته بعد معروف شده به منبع رجالی، استفاده که ما میکنیم اصلا هیچ کدوم از اینا نیست. لذا این گونه شناسی ناظر به استفاده ماست. خب الان این استفاده، من الان تو مقاله می‌نویسم آقا یکی از منابع این مقاله منابع فقهی ان، اینجوری نیست، یه چیز موردی بوده صرفاً کاربرد اسم. یعنی این گونه شناسی ناظر به استفاده منه یا ناظر به عنوان کتابه؟ بله. خب نکته خوبی بود، من این را توضیح بدم. ببینید ما یه عرف علمی داریم و یه تقسیم بندی منطقی برای منابع. مثلا در این عرف علمی ما کتاب‌های ابن طاووس معمولاً جزو کتاب‌های دعا طبقه بندی میشه و یک به اصطلاح چگونگی استفاده نویسنده داریم برای تحقیقش و برای مسئلهش. توجه ما به نوع اوله. ببینید اگر ما بخوایم به فرمایش شما عمل کنیم، به خصوص تو کتاب‌های قدیمی هر چیزی تو هر منبعی هست. الان من نمیدونم شما کتاب حیات الحیوان را دیدید یا حیات الحیوان یا نه؟ حتی داستان‌ها، حتی درباره اهل بیت، همه چیز تو این کتاب هست. دیگه این را شما نمیتونی یک کتاب مثلا اهل بیت نگاری حساب بکن. چرا؟ چون شما یه آدم محققی هستی. آدم محقق، آقای پاکچی اینا میخوان بفرمایید که فکر نکنید فقط در منابع مرتبط مستقیم با موضوع تو مطالب یافت میشه، در منابع دیگر هم یافت میشه. چه بسا در یک کتاب فقهی مطلب تاریخی یافت بشه که تو کتاب فقهی نباشه. مثلا تقدیر اوزان، کور در زمان امام صادق مثلا چی بوده؟ یه آقای محقق فقیهی تو یکی از کتاباش اینا بسترشناسانه مثلا تحقیق کرده، ولی دیگه این باعث نمیشه که این کتاب فقهی از ماهیت و قالب خودش خارج بشه کتاب مثلا تاریخی. این را میخواسته توجه کنه. توی گونه شناسی ما به قسم اول توجه داریم که عرف علمی هر علمی چیه. ببخشید استاد، منم یه سوال دارم. معمولا شما رویکردتون این هستش که خیلی به منبع و سند اهمیت میدید و مثلا میگید فرض کنید که اگر یک مطلبی تو کتاب احتجاج باشه ولی قبل از اون نباشه شما میذارید کنار. حالا کاری هم ندارید که مثلا فرض کن که تبریسی چه جور شخصیتی و چه انگیزه‌ای مثلا از این جعل و تحریف داشته، ولی الان حرفی که اینجا زدید ظاهرا برخلاف اون مشیه. یعنی الان شما میگید که مهم نیست مثلا حالا به هر حال حتی مثلا عطارودی هم میتونه منبع باشه. قبلا میفرمودید تا قبل از قرن مثلا ششم مثلا منبع نیست. اصلا اگه یه مطلبی تو کتابای متقدم نباشه شما هم میگفتید احتمال تحریفش دیگه تقریبا 100%. ولی کاری هم به من دادید تحقیق کردم، من مطمئن شدم تعریف نیست، ولی خب حالا دیگه طبق مشی شما. دو تا بحث، یکی بحث منبع، یکی بحث منبع معتبره. اون فرمایشی که اول فرمودید که هرچی تو احتجاج باشه من میزنم کنار، من همینجا صریحا اعلام براءت میکنم. من نمیزنم کنار هرچی تو احتجاجه. نه میگه میشه هرچی تو احتجاجه بزنی کنار. خودم استاد درست کنم. گفتین فرمودید که اگه مثلا دو تا نامه شیخ مفید، ببخشید امام زمان به شیخ مفید فرمودید که خب اولین منبعش احتجاجه. بله. خب چرا قبل از اون نیومده؟ احسن. ببینید این نکته، اولین منبعش احتجاجه، پس احتجاج منبع. بله الان توی منبع بودن ما بحثی نداریم، اما اون چیزایی که من تو کلاس به شما میگفتم شما رو به عنوان دایره المعارف نویس نمیدیدم، شما رو به عنوان محقق میدیدم. الان حالا که شما محقق هستی، میخوای تحقیق کنی، میخوای به نتیجه برسی، لااقل این سوال باید در ذهن شما خطور کنه که واقعی که در این منبع نقل شده مال دقیقاً پیشه، چرا اولین بار احتجاج نقل میکنه و بعد برید تحلیل کنید و نقد کنید و به نتیجه برسید. بنابراین احتجاج منبعه، اما در منفرداتش ما بحث میکنیم.
اگر یه چیزی منفرد بود و مثلا من یه نظریه‌ای داشتم و احتجاج مقابل نظریه من بود و شما خواستید به صرف قرن ششم یا هفتم بودن تو سر من بکوبید، نه، این رو بحث میکنیم با هم. حالا شما من برا بگم حالا قرن اول کتاب صلح، قرن اول بودنم موجب نمیشه که ما بحث نکنیم. برخی از دوستان ما داریم کتابا می نویسن، کتابای تحقیقی می نویسن، کتاباشون هم در تیراژ وسیع بحث میکنن، اینا یه مبنا دارن، میگن منابع تا قرن هفتم معتبره، ما منابع را تا قرن هفتم بحث نمی کنیم، بعد از قرن هفتم بحث میکنیم. ما این مبنا را نداریم. ما ببینید بازم تو کلاس من گفتم، ما هر منبعی را غیر از قرآن قابل بحث میدونیم. بله این درسته، این فرمایشتون رو من قبول دارم. حالا الان استاد مثلا من یک عالمه روایت مثلا از عمدة القاری مال العینی مال اونه، یعنی من میتونم آدرس بدم بهش؟ بله آدرس بدید، اگر جای دیگه نباشه آدرس بدید. بله. و اگر عمدة القاری هم جمع کرده باشه همه روایت‌ها، توی قبلی ها مثلا پراکنده باشه، میتونید به عنوان جمع به این آدرس بدید. مثلا شما ممکنه یه حدیثی را به تهذیب آدرس بدید، به من لا یحضر آدرس بدید، به وسائل آدرس بدید. اخیراً یک کتابی اومده جامع احادیث شیعه، مثلا کل روایات تقیه را جمع کرده، شما به عنوان جمع میتونی به این آدرس بدی. جامع ترین کتابی که روایات تقیه را جمع کرده فعلا این کتابه. حالا هی منبع تکرار بشه اب نداره؟ نه هی بنویسیم همان؟ بله اشکال نداره دیگه. یعنی البته این هنر شماست که بتونی به گونه‌های مختلف وارد بشی که آدرس‌ها پشت سر هم نباشه تو ذوق بزنه. البته با این حرف خودتون توی قبلی تعارض داره که کهن‌ترین منبع. بله این بحث گفتم که یه نکته گفتم جمع به خاطر جمعش ما به این آدرس بدید، به خاطر جمعش، یعنی نه به خاطر تک گذار، نه به خاطر تک گذارش، مجموعه روایات تو یک جا. بحث ما قاطی شد. یکی بحث در حقیقت تو خود متنه که میخوای ارجاع بدی و تو پاورقی، یکم توی بحث در حقیقت آخر تو فهرسته و توی این در حقیقت بررسی منابع. بله این دو تا بحث هم فرق توی بله اونجا هم باید بحثش بکنی که این چگونه توی متن هم میتونی به خاطر جامعیتش بحث کنی. مثلا برای اطلاع از مجموعه روایات تقیه مراجعه کنی به جامعه احادیث شیعه. حالا ممکنه نصف از ما هم اسمش نشنیده باشیم، ولی به هر حال کتاب جامعیه. و نکته آخر این که این موضوع ما در این گونه چگونه مطرح شده. مثلا امام رضا در عیون اخبار رضا چگونه مطرح شده. این حلقه وصل این گونه و بحث منبع ما هست. مثلا همونطور که مثال زدم امام هادی یا امام کاظم یا امام جواد علیهم السلام در طبری چگونه مطرح شدن نشدن، به اصطلاح معاصرانشون شدن یا نشدن، این را هم ما میخوایم. بنابراین با این الگویی که من دادم دیگه حجت نیست که بررسی منابع بیش از 3000 کلمه بشه. حالا استثناء اگر شد باز شما احتیاطاً بنویسید 3000 کلمه. 3000 ببخشید 3 صفحه منظورم 1000 کلمه. بله شماره 3 و 4 خیلی به هم نزدیکه، یعنی این توضیحی که شما برای چگونگی طرح موضوع دادید با اون نه، این فقط ارتباطش هم میگه. 3 فقط ارتباطش هم میگه، 4 یکم توضیح میده که مثلا طبری درباره صلح امام حسن به روش نقلی خودش به این عرصه ها وارد شده، به مطلق مثلا وارد شده، یا منابع تاریخی مثلا به فتح طبرستان وارد میشن به این مناسبت. دیگه اونجا ریزش نمیگه. البته این 3 و 4 رو اینا که دیگه توی نوشته شما 3 و 4 نیست، فقط خواستم توجه بدید. استاد با عرض معذرت در مورد این حالا کارهایی که بیشتر جمع آوری اون منابع اطلاعات منابع گذشته هست، قاعدتا تو کارمون ما به اینها نمیتونیم به عنوان منبع آدرس بدیم. به اینها نمیتونیم به عنوان منبع آدرس بدیم. وقتی دارم در مورد امام حسین مثلا بحث میکنم، حالا بیام بگم تو این موضوعی که آموزش پرورش جمع کرده مثلا به عنوان بعد برم منبع کهن آدرس بدم،
اینها یا در واقع نوعی پیشینه نیستن که تو کارهایی که در مورد امام حسین داره انجام میشه، یه گونه از کارها این است که اطلاعات گذشته رو بیان یه جا جمع آوری بکنن که اینا در اختیار افرادی که حالا میخوان کارهای تحقیقی انجام بدن در اختیار اینها باشه. یه نکته فقط من بگم خدمتون، پیشینه باید فکر توش باشه، تحلیل توش باشه. اینا ما میگیم پیشینه. یه نظری چیزی نباشه، یعنی دیگه حالا که راحت تر میشه مثال بزنی. این کاری که مثلا بر فرض معجم بهار انجام داده، خب یه زمانی شاید چند میلیارد خرج برده، اما الان با چند تا کلیک راحت میشه کارش انجام داد. فکر توش نیست، توی این جمع ها فکر نیست، تحلیل نیست. از منابع همینا روز منابع ما نمیتونیم استفاده بکنیم. شما یه تعریفی کردی، من یه تعریفی کردم دیگه. حالا همون کتاب من آدرس بدم تو کار خودم، شما میگی مثلا نباید آدرس بدی. بحث منم همین است که مثلا شما به اون آدرس نده مگر اینکه به جمع بخوای آدرس بدی، مگر اینکه بخوای آدرس بدی که آقا در این باره 100 روایت داریم که این 100 روایت در هیچ کتابی جمع نشده غیر این کتاب، یا فیش های از اول تا کنون در هیچ کتابی جمع نشده به جز کتاب تاریخ امام حسین. بله هیچ تحلیل نیست. این که یک مجموعه بیاد جمع آوری بکنه خودش یک شبه تحلیله. یه وقت هست من میخوام یک روایتی تو فرض کنم مسند امام رضا دیدم، من اگه بخوام ارجاع بدم هیچ وقت مسند امام رضا ارجاع نمیدم. بله. میدونم از کجاست، مثلا صدوقه، میرم ارجاع میدم. ولی یه وقت هست میخوام بگم که این کار، ولی یه وقت حالا همینجا توقف کنیم، یه وقت میخوای بگی که امام رضا در روایات در منابع اهل سنت 30 تا روایت ازش نقل کردن، اینا کجا میگی؟ تو مسنده پیدا میکنه دیگه. شبه تحلیله، یه جمع شما آوری تحلیل میکنه، خودش تحلیل نکرد، فقط جمع آوری کرد. کار جدیدی که انجام شده یه سری اطلاعات رو جمع آوری کرده واسه ما یه هدفی داره از این کار. به هر حال هر چی شما بگی ما اینا رو جزء پیشینه حساب نمیکنیم. واسه یه راست منابع حالا مثالایی که عزیزان زدن یک سری اصلا منابع رو که قرار است ما معرفی بکنیم، عموما اون منابعی که بیشتر ما ازشون استفاده کردیم اینها معمولا معرفی میشن، نه اینکه تک تک منابعی که تک که گفتم لازم نیست، گونه شناسانه معرفی کنیم. همین میگم، یعنی گونه شناسانه معرفی میکنیم، بعد میگیم مثلا از بین کتاب‌های مثلا جغرافیایی این 3 تا کار 4 تا کار بیشتر استفاده شده. حالا دیگه یه کتابی بوده من یه دفعه رفتم یه آدرسی بهش دادم که حالا یه چیزی توش پیدا کردم، اینا رو معمولا تو بررسی منابع. حالا من از همینجا یه سوالی از دوستان بکنم، این سوال مهمیه. شما اومدی تو بررسی منابع یا تو پیشینه تحقیق 50 تا کتاب آوردی که هیچ کجا ازشون استفاده نکردی. اینا را مشخصات کتاب شناختی چون کتاب شناختیشو در آخر میاری یا نمیاری؟ چرا نمیاری؟ استفاده نکردی. ملاک چیه؟ ملاک پاورقیه. کتابی که تو پاورقی بهش استناد داری توی منابع پایانی میاری. بفرمایید. منابع پایانی با بررسی منابع میدونم، بله همین خواستم. بررسی منابع، من مثلا بررسی منابع، اون منابعی رو من باید تو کارم معرفی بکنم برای خواننده‌ام که بیشتر باش سر و کار داشتم و نوع خاصی از اطلاعات. نه خیر، شما باید از به اصطلاح خود موضوع گزارش بدید. لازم نیست که شما کار کرده باشی یا نکرده باشی. همینجا سوال همینجاست. اگه مثلا بنده توی تحقیقم یک بار به الامامات و سیاست اصلا ارجاع نداده باشم، آیا تو بررسی منابع بعد این رو بیارم یا نه؟ اگر توی گونه ها بگونی، گفتم که بررسی منابع که یعنی بررسی منابع تحقیق من نیست، بررسی منابع یک موضوعه. مثلا گفتم ببینید وقتی من میگم مثال بزنید، شما یه مثال میزنید 100 تا مثال نمیزنی دیگه. من نمیام شما را مؤاخذه کنم که چرا این 100 تا مثالا نزدی، فقط گونه رو مطرح کردی دیگه، کافیه. نوع نمونه‌شو مطرح کردی. آخر فرمودید در مورد ملاک پاورقی برای منابع، مثلا فرض کن میگیم که فلان کس مقاله بلندی در این زمینه داره، این محاسن داره، اون اطلاعات کتاب شناسی مقاله مخاطب از کجا پیدا میکنه؟ یا مثلا فرض کنید خارجی باشه، فلان اسرائیلی باشه، یا کتاب، چون ارجاع که بهش نمیدی. چون ارجاع بهش نمیدی. مشخصات کتاب شناسی ها بعضی وقتا تو متن میارن، اگر مهم باشه تو خود متن، این مقاله در فلان شماره فلان مجله چاپ شده.
بله یا اینجوری، یا اگر خیلی دلتون میسوزه یه بهانه پیدا کنید ارجابش بدید که بیاد توی منابع. یه ترجمه از دانشنامه بگم، دانشنامه جمال بله. اسلام، چون اینجا بحث جمع روایات شد و از طرفی هم بحث کهن‌ترین منابع مطرح میشه اینجا، یا توضیحی که های نعیم آبادی عزیز دادن. ما اونجا کاری که میکردیم این بود که اینا رو با هم جمع میکردیم. مثلا میگفتیم که تقیه در تعالیم امام صادق علیه السلام جایگاه مهمی داره. بعد وقتی میخواستیم ارجاع بدیم، مثلا ارجاع میدادیم به کلینی، مثلا قرب الاسناد، اینا دو یا سه روایت مهم این قضیه. بعد نقطه ویرگول میذاشتیم، گفتیم برای مجموعه از روایات امام ششم درباره تقیه مثلا بها، که اون شبهه منابع کهنم در بله نکته جالب بود. خب من تشکر میکنم از همه دوستان و سروران. جلسه بعدی که ساعت 10 دقیقه حدوداً بله تشکیل میشه انشالله در خدمت آقای هاشمی برای سایت و سامانه و آقای دکتر میرزایی برای برخی از مطالب مربوط به غنیسازی هستیم و شاید آقای دکتر نعیم آبادی هم کمکی به آقای دکتر میرزایی در این زمینه بکنن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.